are about to see a famous stair-stepped village in Iran called Abyaneh, also known as the Red Village. شو خانم بصیر هستن در حال کندن وسط جاده کاشان. چرا فرار میکنی؟ خیلی دوربینی نیستی نه؟ دارم چشتو میگیرم جدی. چشم خب نگیر. این گوشه چشتو دارم. خب برای چی من گوشه چشم؟ تا حالا ندیدم کسی از اینا بزنه واقعا. بعدا بیننده های این ویدیو باید از من کلی تشکر کنم. من چه مشقتی کشیدم. تموم شد دیگه دسترسی نداریم. بعد دیگه هیچکی نبینه. من نمیفهمم چه صیغه‌ایه. مثلا طرف آرایش میکنه بعد میگه ببینه نه هر کسی بخواد. بعد دیگه چرا نگاه میکنی؟ فیلم میگیری میگه چرا فیلم میگیری؟ ببین سعدی میگه که گوش کن میگه که سعدیا پیکر مطبوع برای نظر است گر نبینی چه بود فایده یه چشم بصیر گوش کردی؟ آخه نبینی چه بود فایده این چشم بصیر؟ منم دوست دارم میبینم مشکلیه حالا که نمیتونی هیچ بزن سوارت کنم های ای گلی از گلشن ایران من ای بهشت جاودان کاشان من ای گلی از گلشن ایران من ای بهشت جاودان کاشان من شده از گل گلستان‌های تو گل شده از گل گلستان‌های تو در گلاب افتاده سر تا پای تو در گلاب افتاده سر تا پای تو با کمال الملک سهراب و کلیم با قیاس الدین و فیض
کشم کرده ای خود را آقا حسینی هم اینجاست؟ آقا اینجا بسته کجا میری؟ خواستم دور بزن. سلام. آقا اینجا از کی میشه یه اتاق اجاره کرده امشب؟ اونجا بالاست خارج از ابیانه. آره شما حالا موتور سفری ندیدی؟ گروه هم داد بودن. بیرون تو پارکینگ بیرون نمیدونست بابا بسید نه باید بری اون بر باید بری اون بر بذاریش. توفان دیشب بیاد اینم میندازه. یه تون بیشتر بر میشه. As you can see, I put some plugs under the rear tire. And hi! Here's my motorcycle, and this is Har Park Hostel. Let's go inside. It's morning. Everybody here is sleeping now, and I wanted to take a walk out there, and I need to be quiet. So this is beautiful Abyaneh. Let's see.
village has an order in their architecture. This is Nare Reservoir, about Nare. Oh, it's so simple. Maybe years ago they used it. They used to store water here. I mean, like rain, because it's underground. Ah?